کتابی بر تو نازل کردیم تا به واسطه آن مردم را از تاریکی‌های جهل و ظلم به نور آگاهی و آرامش رهنمون باشی، به اذن پروردگارشان به راه خدایی که قدرتمند و ستودنی است هدایت کنی. هدایت به راه خدایی که هرچه در آسمان ها و زمین است از آن اوست. پس وای بر کافران از عذاب طاقت فرسایی که در انتظارشان است. همانهایی که زندگی دنیا را به زندگی جاوید ترجیح دادند، همانهایی که با حیله‌های مختلف راه نجات بخش خدا را بر مردم می‌بندند و آن را سخت و طاقت فرسا جلوه می‌دهند تا بر مردم مسلط باشند. بدانید که اینها در اعماق گمراهی‌اند. ما هیچ پیامبری را بر قومی نفرستادیم مگر آنکه امر کردیم به زبان همان قوم سخن بگوید تا حقایق را برای آنها تبیین کند. بدانید که خداوند هر کس را صلاح بداند در گمراهی می‌گذارد و هر کس را صلاح بداند هدایت می‌کند و او قدرتمند و حکیم است.